سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدید به پارت دوم از مسترلیگ بازی PS 2020. امیدوارم از پارت یکش لذت برده باشیم و ما رو هم تا آخر این پارت دوم همراهی کنید. پس بدون فوت وقت let's go. خب در شروع پارت دوم به نظرم بهترین کار اینه که یه معرفی داشته باشیم از بهترین بازیکنای PS20 برای مسترلیگ از نظر خودم، البته با تجربه‌ای که داشتم. سن رو میزنیم ماکسیموم برای شروع، چون تو مسترلیگ اصولا بازیکنای جوان مستعد مد نظر هستن. ما سن رو میزنیم 22 سال ماکسیمومش رو و اوورال ریتینگش هم میزنیم 81 به بالا. بریم توی سرچ ببینیم چه خبر. اول که من همیشه به طبق مارکت ولیو بازیکنان رو میچینم تا یه ذهنیت داشته باشم. امباپه من به خاطر قیمتش هیچ وقت تا الان سمتش نرفتم. عثمان دمبله من تا الان سمتش نرفتم، چون هم بارسلونا جز تیمای خوب PS20 هست و یه نکته که بگم اینه که مثلا حالا رئال مادرید خودش تیم بزرگیه، ولی مثلا اگه شما از آسی میلان بخوان بازیکنی از بارسلونا بخرین، احتمال اینکه خود بازیکن پیشنهاد رد کنه خیلی زیاده، چون بارسلونا تیمی به مراتب بزرگتر از آسی میلانه در حال حاضر. بگذاریم من نظر خودم فعلا به ترتیب میام پایین. امباپه که گفتم ذهنیتی ندارم، دمبله هم همینطور. سانچو فوق العاده است، یعنی من هر مسئله شروع کردم اولین خرید سانچو بوده. تو پارتی یکم شما دیدین من سانچو رو خریدم. چه بازیکن فوق العاده ای از همه نظر، گلزنه، پاس گل زیاد میده، سرعتش بالاست، دریبلش بالاست، خوب پیشرفت میکنه، فوق العاده است. هاورتز هم همینطور، یعنی اگه برای هافک هجومی خواستین بازیکن بخرید بدون شک هاورتز رو بخرید، فوق العاده است. فرانک دیونگو من ذهنیتی ندارم. الکساندر آرنولد فوق العاده است تو دفاع راست و فوق العاده خوب پیشرفت میکنه. قیمتش هم به نسبت چیزی که هست پایین 80 میلیون پایینه. رشفورد هم بازی نکردم. ماتیاس دلیخت اگه بخوام قیمتش رو در نظر بگیریم بازیکن خیلی خوبیه. در کل بازیش بد نیست ولی فوق العاده نیست، ولی چون قیمتش برچسب 75 میلیونی خورده بازیکن خوبی به شمار میره. گابریل خصوص هم فوق العاده است. شما با قیمت پایینتر از این هم میتونید بخرید، چون منچستر سیتی آگورو داره در قسمت فوروارد. شما گابریل خصوص با قیمت پایینتر از 70 میلیون میتونید بخرید. جو فلیکس رو من باش بازی نکردم، چون من بعد از DLC دوم PS بازی نکرده بودم. تا قبل از DLC زور جو فلیکس 80 بود و نمیارزید به نظر من، ولی الان که 84 شده به نظر من جزء خریدای خوب میتونه باشه، چون برچسب 70 میلیون برچسب کمی به شما میاد. وینیسیوس جونیور هم فوق العاده است، چون برچسب 70 میلیونی خورده و تا جایی که یادم میاد اگه اشتباه نکنم مبلغ فسخش هم فقط 73 میلیونه. کیزا هم فوق العاده بوده، من یه بار خریده بودم با میلان، فوق العاده بازی میکرد و فوق العاده بیشتر میاد. شما نبینید الان کیزا 83، من توی کمتر از یک فصل کیزا شد 86. و میرسیم به لوکایوویچ. اگه بازیکن جوون برای فورواردتون میخوان یا که حملتون میخوان، بدون شک لوکایوویچ رو انتخاب کنید، چون هم نسبتا ارزونه و فوق العاده گلزنه. و تو دروازه‌بان اصلا تا وقتی که این دوناروما هست بقیه دروازه‌بانا رو برای خرید بندازیم بیرون. هم قیمتش پایینه و به نظر من فوق العاده است این دوناروما توی بازی. ریچارلیسون رو من باش بازی نکردم، ذهنیتی ندارم. ادرمیلیتو هم به همین صورت. این جلوتر بازیکنی که من بازی کردم. آورم الان 81 هست، ولی من فکر کنم بعد از فصل دوم خریدمش و زورش اون موقع شده بود 85.
و فوق‌العاده بود. فندبیک هم فوق‌العاده است، هم ارزونه و هم جوونه، هم مستعد. فوق‌العاده است فندبیک. ولی باز تکرار میکنم، اگه برای هافک هجومی میخوان، هاورت گزینه اولتون باشه. اگه بودجه تیمتون خیلی بالا نیست، یعنی شما بودجه کم رو انتخاب کردین، بازیکنایی مثل جو گومز، بنتانکور، لوکاس پاگوتا، اینا خیلی به دردتون میخورن، چون جوانن، زورشون هم نسبتا خوبه و برچسب کمی خورده براشون. بکنید برچسب 35 32. مثلا لوتارو مارتینز فوق‌العاده است، برچسب 30 میلیون خورده. و یادتونه گفتم دوناروما به عنوان اولین دروازه‌بانی که مد نظرتون باشه با اختلاف باشه، اولین دروازه. ولی اگه دوناروما به هر دلیل نتونستین بخرید، مرت باشه گزینه دومتون، چون برچسب 25 میلیون یورو خیلی برچسب کمیه و بازیکن حدودش 83 22 سالشه، پیشرفت خیلی خوبی هم داره. من باهاش بازی هم کردم، فوق‌العاده است. این بازیکنایی بودن که به نظر من فوق‌العاده‌ان. این بازیکنی که پیشنهاد کردم، اگه حالا بودجهتون خوبه برین سراغ بازیکن گرون‌تر، ولی اگه بودجهتون کم برین سراغ بازیکن ارزون‌تر. مطمئن باشید اگه در طول فصل این بازیکن رو بخرید، نه فقط این فصل، به منظورم اینه که دو فصل مثلا برید، در طول دو فصل تیمتون رو با این بازیکن رو بچینید، مطمئنا به موفقیت برسید. من بهتون قول میدم. بگذاریم از بازیکن رو. یه نکته خیلی مهمی که توی نقل و انتقالات PS20 هست، بخش اسکاتینگ هست. شما توی این بخش میتونید خیلی چی کار انجام بدید. بازیکنایی مثلا گرون میتونید خیلی ارزان‌تر بخرید. به عنوان مثال اینجا این لیبل میزنیم، پوزیشن رو مثلا ما فوروارد انتخاب میکنیم که ما میتونیم فورواردهای مختلف، سنتر فوروارد و راست و چپ و چیزای مختلف انتخاب کنیم. ولی حالا ما میزنیم یعنی هر فورواردی بود. اریاش هم به نظر من مهم نیست. چیزی که خیلی مهمه things to focus on، چیزی که روش ما فوکس کردیم، تمرکز کردیم. حتما اگه میخواید تیم جوانی بسازید، جوان و قوی بسازید، گزینه استیل دیولپینگ رو انتخاب کنید، یعنی بازیکن داره پیشرفت میکنه. در این صورت بازیکن ماکسیمم سنش، بازیکنی که به شما پیشنهاد میده ماکسیمم سنش 24 ساله و زورش حداقل 78 هستش. بستگی به تیمی که انتخاب کنید. اگر رئال مادرید انتخاب کنید 79 کمتر بهتون میده، ولی مثلا تیم ضعیف انتخاب کنید ممکنه کمتر شه، ولی با این حال بهترین گزینه است. من مثلا مثال بزنم، اگه یادتون باشه آرنولد اگه اشتباه نکنم برچسبی که برای مارکت ولیوش خورده بود 75 میلیون بود، ولی من به همین طریق آرنولد رو فکر کنم چیزی حدود 40 میلیون خریدم. خیلی ارزونه. یه نکته که خیلی باید روش دقت کنید تو بازیاتون، بحث ترکیبتونه. ما وارد گیم پلن میشیم. چیزی که باید خیلی باید مد نظر باشه اون عددیه که گوشه سمت راست بالای تصویر هستش. الان عدد 88 رو میبینید که این تیم اسپریت هستش. شما اینجا توی ادوانس ستینگ گیم پلنتون واردش بشین. چیزای مختلفی داره، حالا چنج فرمیشن داره که ما دست نمیزنیم بهش، ولی چیزی که مهمه بحث اتکینگ و دیفنسیوشه. تو اتکینگ دو مورد داره، دو مدل داره. کانتر اتک داره که بازیکن‌ها به صورت نفوذ کار میکنن، به عمق نفوذ میکنن و پاسکاری کمتره توش. یک گزینه هم از پوزیشن گیم هستش که بازی پاسکاریه، مثل هم قضیه تیک تاکای بارسلونا و با پاسکاری به نتیجه میرسه. اینم بحث بیلداپش هم دو مورده، شورت پس داره، لانگ پس داره. با پاس کوتاه کار میکنه یا پاس بلند، که اینا همه روی ناکل تیم اسپریت تاثیر داره. الان مثلا اینا از کانتر اتک بود کردم بازی پاسکاری پوزیشن گیم شد 86. اتکینگ ایریا واید داره، سنتر داره. واید از کنارا حمله میکنن، سنتر از مرکز حمله میکنن و
پوزیشنینگ، فلکسیبل داره، مینتین فورمیشن داره. فلکسیبل بازیکن‌ها جابجا میشن، دائم در حال جابجا شدنن، ولی مینتین فورمیشن بازیکن‌ها همون جایی که هستن از همون مسیر نفوذ میکنن. و این ساپورت رنج هم که میبینید تو تصویر خودتون دقت کنید با کم و زیاد شدنش فاصله بازیکن‌ها از هم کم و زیاد میشه. این فوق سراغ گزینه دفنسیوش. باز هم دو مدله، فرونت لاین پرشر، آل آوت دفنس. فرونت لاین پرشر اینه که بازیکن‌ها از همون جلو پرس میکنن که من خودم پسندم این مدل. و آل آوت دفنس هم اینه که وقتی تیم رقیب حمله میکنه همه بازیکن برمیگردن برای ضد حمله نخوردن گزینه خوب. واید داره و میدل. تو تصمیم می‌بینی واید به چه صورت؟ واید پرس میکنه، میدل توپو بلاک میکنه، توپو قبل از پاس دادن قطع میکنه. و مدل فشار هم اینه، اگریسیو و کانسرواتیو. باز اگریسیو پرسش بیشتره، کانسرواتیو باز میره تو کار قطع کردن مسیر کسی که میخوام بهش پاس بدی. و باز اینجا میبینیم دیفنسیو لاین داره که خط دفاعیتون که عقب جلو کنین، و کامپکتنس داره که میتونید فاصله بازیکن دفاعیتون رو کم و زیاد کنید. این همه تاثیر داره. و ادوانس اینستراکشن، این و ادوانس اینستراکشنز که این گزینه خیلی مهمیه که حالا ما وارد این قضیه نشیم، هر کی چیز خاص خودش داره، شیوه خاص خودش رو واردش نمیشه. پس یک مورد مهمی که تو بحث گیم پلن بود یه گیم اسپرینت بود و بحث فرمیشن های اتک و دیفنس، حمله و دفاع. یه سری نکته هم تو مسترلیگ PS20 هستش که حالا ما در طول فصل بهشون میرسیم، ولی چون ما دیگه الان وقتی به مصادره نداریم که بخوام فصل رو طی کنیم، من همینجا بهتون میگم. یه گزینه، یه مورد بازیای دربی و بازیای مثلا مهم مثل ال کلاسیکو هستش که وقتی که مثلا به بازی ال کلاسیکو میرسیم، 3 تایم مختلف، یعنی بازی قبل، دو تا بازی قبل و خود بازی ال کلاسیکو براتون فیلم‌های کوتاهی پخش میشه که گوشزد میکنه که این بازی خیلی مهمه. اگه مثلا بازی قبل برده باشین میگه درسته مثلا با اینکه این بازی رو بردین ولی هیچ دلیلی نمیشه که مثلا ال کلاسیکو رو بخواد شوخی بگیریم و این چیزا. خیلی بازی دربی مهمه، بردش خیلی میتونه روی تیم و تعداد طرفدارا رو زیاد کنه، بالعکس باختش میتونه روی تیم رو به شدت کم کنه و تعداد طرفدارا رو ریزش پیدا کنه. اینو فراموش نکنید، نکته خیلی مهمه. یه نکته دیگه هم که بهش میرسیم، حالا من اینجا فقط به صورت تئوریشو نمایش میدم. یه گزینه داریم اینجا، ما بخش مای تیم داریم، میتونیم بریم توش. بازیکنی که بهش نیازی نداریم میخوان بذارین برای فروشو، مثلا به عنوان مثال بخوام واقعی حساب کنم، گرت بیل رئال مادرید و زیدان گفتن که ما نمیخوایمش، میخوام بفروشیمش. توی پلتفرم PS4 ضبط رو میزنیم، توی ترانسفر پلیسی یه بخش داره پلیس آن ترانسفر لیست، تیکشو بزنین. احتمال این که به گرت بیل پیشنهاد بدن به مراتب بیشتر میشه و به نظر من تجربه‌ای که دارم 100% بهش پیشنهاد میدن. و یه نکته خیلی خوبی که هست این توی PS20 نسبت به PS 2019، تو PS 2019 وقتی مثلا بازیکن رو توی لیست فروشتون قرار میدادین، تیمایی که بهش پیشنهاد میدادن مبلغ کمی و مبلغ ارزونی رو پیشنهاد میدادن. ولی تو PS20 اینطوری نیست. مبلغی که تیم پیشنهاد میده، تیم خواهان پیشنهاد میده، یه چیز نزدیک به مارکت ولیو هستش. مثلا نگران این قضیه نباش. و بازیکنی که نمیخوان میتونید بذارید، حتی مثلا میتونید بذارینش توی لیست بازیکن قرضی بدین، place on loan list.
یه نکته خیلی مهمی که من باید بهش اشاره کنم، خیلی به بازیکن جوونتون و بازیکن خوب تیمتون حواستون جمع باشه نسبت بهشون. الان دقت کنید وینیسیوس جونیور ریلیز فیش خیلی کمه، یعنی مبلغ فسخش خیلی کمه، 65 میلیونه. و اگه خوب بازی کنه مثلا میگه فلان تیم مثل بارسلونا داره تو فکر اینه که مبلغ فسخ وینیسیوس رو پرداخت کنه. خیلی باید دقت کنید به هم مسیجایی که بهتون گفتم، هم توی کاتسنایی که بهتون میده، یا همون فیلم کوتاهی که بازی پخش میکنه اعلام میکنه که اونجا این مثلا فلان تیم میخواد این بازیکن رو مبلغ فسخش رو پرداخت کنه. خب تو این شرایط چیکار میکنید شما؟ با ضبط رو میزنید رینیو کانترکت واردش میشین و ریلیز فی افزایش میدیم. مثلا 65 رو میکنیم 98 92 میکنیم. ولی از این برای اینکه بخوام بازیکن قبول کنه باید حقوقش هم ببریم بالا، یعنی ما از 3 میلیون 300 هزار تا میکنیم 5 میلیون 300 هزار تا، یعنی تا تهش میبریم. اوکی، ببینیم قبول میکنه یا نه. اگه قبول کنه اوکی، این خطر از سرتون از بیخ گوشتون گذشته، بازیکن تو تیمتون میمونه. ولی اگه قبول نکنه تمام، دیگه نمیتونید تا فکر کنم 6 ماه قرارداد جدیدی با بازیکن امضا کنید و همونطور که گفتم اون تیمی که خواهانشه به راحتی بازیکنتون رو میخره و شما هیچ کاری از دستتون بر نمیاد. هیچ کاری از دستتون بر نمیاد. فقط باید بازیکن قبول کنه. اگه بازیکن اوکی رو بده، شما فقط تنها کاری که میتونید اینه که با بازیکنتون دست کمپلتین رو بدرقش کنید. سانچو هم میبینید که اینجا خرید جدید رئال مادرید اومد به تیم. میریم توی همین مثلث رو میزنیم، میره توی مسیجا توضیحات به سانچو خرید جدیدمونه. خیلی خبر بومش فقط هم درباره سانچو. اسکیپ میکنید. بازی دوم اینترنشنال چمپیونز کاپ بود که 3-0 از بایر مونیخ متاسفانه باخت. حالا خیلی مهم نیست، بحث آموزشه، ولی شمایی که بازی میکنید بهش اهمیت بدین و خودتون بازی کنید، چون همونطور که گفتم تاثیر داره، بی تاثیر نیست. خب ببینیم وینیسیوس قبول کرد. بله، وینیسیوس قبول کرد که قراردادش رو با شما تمدید کنه و دیگه خطر از بیخ گوشتون گذشته. به همین راحتی این یه نکته خیلی مهمی بود که بازیکن‌های خوبتون رو به راحتی از دست ندین. یه نکته خیلی مهمی که توی این مسترلیگ PS2020 هست اینه که اگه بازیکنی قصد فروشش ندارین و در این حال جز ترکیب اصلیتون نیست، اینجوری نشه که بهش بازی ندید. نه، هر 2 تا بازی یا به صورت تعویضی بیارنش به بازی یا به صورت فیکس قرارش بدید. چون اگه چند تا بازی بشه که بازیکن شما بازی نکرده باشه، هم روحیه‌اش ضعیف میشه، هم پسترف میکنه و همین که با شما دیگه تمدید قرارداد نمیکنه و از تیم شما خواهان خروج از تیمتون میشه. حواستون به این قضیه باشه. یه نکته دیگه هم که باید بهش اشاره کنم اینه که کسایی که PS بازی کرده باشن نسخه قبلیشو میدونن که بازیکنای مسن مثلا ممکنه پایان فصل اول خداحافظی کنن و خداحافظی تو PS به این صورت نیست که بازیکن از بازی بره بیرون یا مربی شه. مثلا بازیکن 40 ساله میره 16 ساله برمیگرده، ولی مثلا زورش 86 بوده، زورش میشه 73-4. شما این بازیکن رو اصلا دست کم نگیرید. حتما بازیکنایی که دوست دارید مثل ایکر کاسیاس وقتی خداحافظی کرد بخرینش و بهش بازی بدید. فوق العاده خوب پیشرفت میکنن و به سرعت میتونن جای مثلا بازیکن اصلیتون رو بگیرن. و یه نکته‌ای که هست تو PS قبلی این بازیکن‌ها رو میتونستین با قیمت خیلی کمی بخرین. ولی اینجا اینطوری نیست. همونطور که گفتم مارکت ولیوشون خیلی طبیعیه. بازیکن زیر 20 میلیون نیست، زیر 25 میلیون نمیده بازیکن جدید رو بهتون. خب دمتون گرم که این ویدیو ما رو دیدین. پارت دوم که پارت نهایی مسترلیگ PS2020 هم بود به پایان رسید. امیدوارم لذت برده باشین. بهتون قول میدم این نکاتی که تو پارت 1 و 2 گفته شد و اگه بهش دقت کنین فوق العاده مسترلیگ بهتون میچسبه و
یه مسئله خیلی جذابی رو سپری میکنه. در انتهای این ویدیو باز جا داره که تکرار کنم، حتما خواهشاً منو حمایت کنید. دمتون گرم، هم توی یوتیوب هم توی اینستاگرام. دمتون گرم.